انتخابات 2020 از هر 3 تا آمریکایی 2 تاشون توی ایالتی زندگی میکنن که مصرف ماریجوانا توش قانونی شده. البته کلا آزاد نشده و به نظرم نمیاد که بشه، چون از نظر دولت فدرال همچنان غیر قانونیه. آمریکا میدونیم دیگه یه دولت فدرال مرکزی داره، بعد هر کدوم ایالت‌ها هم واسه خودشون دولت دارن و فرماندار و دولت ایالتی و همه چی. ماجرا اینم که دولت فدرال قانونیش نمیکنه، برمیگرده به شکل کار کردن سیاست در آمریکا. اکثر مردم الان طرفدار آزاد شدن ماریجوانا هستن، منتها مسئله اونقدر براشون مسئله مهمی نیست، یعنی بر بیشتر مردم نیست. بر همین هم روش کمپین سیاسی نمیشه. کسی که انتخاب میشه این تو لیست کاراش نیست. کسی یقه سیاستمدارا رو نمیگیره که آقا چرا ماریجوانا رو قانونی نکردی. منتها اگه مردم بپرسین نظرت چیه، میگن آزاد کن بره. واسه همین فعالین طرفدار آزاد شدن ماریجوانا آمدن دور زدن، گفتن که خب ما از این به بعد تلاش میکنیم که این سواله بیاد مستقیم رو برگه رأی، اصلا یعنی مردم درباره این موضوع نظر بدن، رأی بدن، نه اینکه بخواد بره از طریق کنگره و دولت و اینها، صاف و مستقیم مردم حرف بزنن. واسه همین ایالت به ایالت داره الان تصمیم گیری میشه، رأی گیری میشه، میاد جلو. ازدواج همجنسگراها هم همینطوری شد در آمریکا. خلاصه این که به نظر میرسه که آمریکا داره میره به سمت قانونی کردن ماریجوانا ایالت به ایالت. ولی چرا آخه؟ چرا ماریجوانا اصلا باید قانونی بشه؟ قبل از اینکه برسیم به آمریکای 2020 اول باید قصه جرمزدایی از مواد مخدر رو بگم یه جای دیگه دنیا. کجا؟ در پرتغال. سال 2001 کشور پرتغال مصرف مواد مخدر رو کلاً ازش جرمزدایی کرد. فقط هم ماریجوانا و اینا نه، همه چی تا هروئین. یعنی چی؟ در دهه 80 و 90 میلادی پرتغال گرفتار اعتیاد هروئین شده بود. چراش مقدار مفصل، یه مدت طولانی اینا دیکتاتوری داشتن. از 1933 یه آقای به نام آنتونیو سالازار دیکتاتور بود اونجا، کشور رو بسته بود. بعد وقتی دهه 60 دنیای غرب و اروپا رفت توی یک دگرگونی فرهنگی و تجربه‌های جدید و اینا، پرتغالیا هم مهمونی جا موندن. بعد میگم بسته بود یعنی کوکاکولا ممنوع بود. فندک می‌خواستن بگیرن مردم، باید میرفتن مجوز میگرفتن براش، اینطوری بسته بود. بعد یهو رژیم عوض شد. 5 سال قبل از انقلاب ایران در پرتغال کودتا شد 1974. بعدم که باز شد دیگه اینا رها شده بودن، خدا رو بنده نبودن. اصلا جامعه آدما آماده نبودن که حالا که دیکتاتور نیست ممنوعیت رو اعمال کنه، ما با این پدیده مواد مخدر و مواد محرک و اینا چطوری برخورد کنیم. این شد که وقتی پای مواد مخدر به پرتغال باز شد کشور رفت هوا. دهه 90 اینطوری شده بود که هر خانواده یه نفر رو داشت گرفتار هروئین. از هر 100 نفر میگن یه نفر هروئینی شده بود. رقم خب خیلی وحشتناکه. در سرتاسر کشورم بود ولی در جنوب بدتر. بعد اینطوری هم نبود که فقط در طبقات پایین و فقرا و اینا، نه، همه گیر بود. انقدر همه گیر بود که همه میفهمیدن این مشکل مسئله سراسریه و همه خانواده ها واقعا گرفتارن. پرتغال رو نقشه که ببینیم یه مقدار معلوم میشه که موقعیتش آسیب پذیر، لب دریا، ساحل بزرگ، دسترسی عالی. اول مواد از همون جنوب وارد شد، بعد نرخ اووردوز همینطوری میرفت بالا، نرخ جرم و جنایت میرفت بالا. واکنش اول دولت هم این بود که این شر حمله باید مبارزه کنیم. منتها سال 2001 همونطور که گفتم پرتغال یهو شد اولین کشوری که اصلا از همراه داشتن و مصرف همه مواد جرمزدایی کرد، تا وقتی که برای مصرف شخصی باشه. یعنی گفتن دیگه اگه مثلا کسی رو با مواد بگیرن نمیبرنش، یه تذکری بهش میدن، یه جریمه مختصری ممکنه بکننش، معرفی میکنن به دکتر یا مشاور، سرویس میدن، ولی میگن معتاد مجرم نیست، معتاد مشکلی داره، کمکی لازم داره. نتیجهش چی شد؟ نتیجه این شد که در سالهای بعد نرخ مصرف‌های مشکل ساز خیلی خیلی کم شد. اووردوز، ابتلا به HIV، جرم و جنایت مربوط به مواد، اینا خیلی کم شد. خیلی هم مطالعه شده این حرکت پرتغال و آثارش. دولت‌ها آمدن و رفتن و این روند مثبت حفظ شده. حتی دولت‌های محافظه‌کار آمدن که دوست داشتن برن تو فاز مبارزه مواد مخدر مدل آمریکایی، منتها مردم دیگه فرهنگشون عوض شده بود. در جامعه هم یه امکانات و خدماتی واسه معتادا آزاد شده بود که قبلا نبود و جای دیگه هم نبوده و نیست. مسکن، پشتیبانی روانی، پشتیبانی پزشکی، حتی در زبان تغییر کردن. دیگه نمیگفتن جانکی، نمیگفتن مثلا عملی، میگفتن یه آدمی که مشکلی با مواد داره.
اینا البته به این معنی نیست که مسئله پرتغال حل شد. پرتغال هنوز با عواقب پزشکی بلند مدت این ماجرا دست به گریبانه، یعنی بارش هنوز رو دوش سیستم پزشکی هست، ولی جلوی اون روند وحشتناک و مخصوصا عواقبش در زمینه‌های دیگه گرفته شد. تغییرم از یه قاضی شروع شد که میگفتش که من گفتم چرا باید دولت یک کسی رو که گرفتار خودش داره مصرف میکنه تنبیه کنه؟ روی چه حسابی آخه؟ نصف زندانیا میگه اون موقع به خاطر مواد زندان بودن. واقعا هم به نظر میرسید راه حلی وجود نداره. این آقای قاضی همین الان هم هنوز سلطان مواد در پرتغال، زار مواد، سزار مواد، در معنی مثبتش سلطان مواد. دولت‌ها آمدن و رفتن و نگاه علمی به مسئله اصلا عوض شده و دنیا عوض شده و اینا، ولی ایشون هنوز سر جاشه. همه جا هم میره صحبت میکنه، سخنرانی میکنه، مخصوصا کشورهایی که مشکل دارن، و ایدهش هم اینه که طرفدار جرمزدایی کامله. روش کارشون هم جالبه. حتی آدما رو میگن هدایت نمیکنن به سمت مداوا، میگن خودشون باید بخوان. تا وقتی که میخوان مواد مصرف کنن، مراکزی هست میتونن برن مواد بگیرن. نمیخوان کاری کنن که اگه طرف رفت تو ترک بعدن نتونست، کم آورد، دوباره خواست مثلا هروئین تزریق کنه، روش نشه بیاد بگیره. میگن نه، در اینجا به روی شما بازه، هر وقت خواستی بیا. حتی تیمایی دارن میرن بیرون با ون تو محل کسانی که مصرف میکنن مثلا جمع میشن، میرن اونجا تزریق میکنن براشون. میگن تا وقتی شما خواستی مصرف کنی ما بهت میدیم، بیا اینجا درست مصرف کن، نه خشونت باشه، نه آلودگی باشه، نه هیچی. ولی اگرم خواستی متوقفش کنی، اینم راه و سیستم حمایت ما. زاویه نگاه پرتغال به مسئله از نظر بهداشت و سلامت و اینا بود. کتاب نارکونومیکس همین مسئله رو از زاویه اقتصادی بررسی کرده بود. اونجا نویسنده میگفت جرمزدایی از مواد مخدر، آزاد کردن این مواد، کنترل بازار رو از دست کارتلا میگیره. شرکت‌های محلی شناسنامه‌دار شروع می‌کنن تولید کردن، بعد میتونن اسکیل کنن، بزرگ کنن، با دقت بیشتر، کیفیت بالاتر، تو آزمایشگاه‌های مجهز، رو تولید کنترل بیشتر دارن، رو فراوری کنترل بیشتر دارن، قیمت میاد پایین، سود دولت زیاد میشه. بعد همه اینا به کنار، جرم و جنایت و خشونت کم میشه. دولت اینا هم براش مهمه دیگه، زندانی کم میشه، بار روی دوش پلیس کم میشه، کلی کسب و کار جانبی درست میشه. توی کتاب نارکونومیکس درباره دنور که یکی از اولین ایالت‌های آمریکا بود که قانونی شده بود توش ماریجوانا، میگفتش که اینجا ایر بی ام بی ماریجوانا باز شده، اوبر علف آزاد باز شده مثلا. حتی میگفت فرودگاه شلوغه، آدما چند ساعت بین پروازا وقت دارن، معمولا یه سرویسی هست سوارت میکنه پشت لیموزین، شما بشین اونجا بکش، من دور بزنم، شما سیر آفاق و انفس کن. مخاطبش هم کسیه که خب غریب، دفعه اولش هیجان داره، مسافر، کسی رو نمیشناسه، میخواد یه خلاف کارمندی ریزی هم کرده باشه قبل اینکه برگرده خونه. کتاب میگفت تو دنور الان مواد فروشا فقط یه سری مزیت رقابتی معدود براشون مونده، این که مثلا میتونن بیان در خونه تحویل بدن، یا اینکه 24 ساعته میتونن بفروشن، و یعنی بخش اصلی بازار دیگه از دست اینا رفته یا میره به زودی. اونم بازاری که بازار خیلی جذابیه، تولید کنندش داره گرمی $2 تولید میکنه، گرمی $20 میفروشه با یه مالیات سنگین. کتاب مال سال 2015 بود، البته اون موقع فقط 2 تا ایالت قانونی کرده بودن، الان شده 15 تا. بعد پیش بینی کتاب این بود که مرحله بعد اینه که بیزنس‌های بزرگ بیان تو کار. میگفتش که الان هم از نظر قانونی، هم از نظر روابط عمومی و پی آر و اینا واسه شرکت‌های بزرگ ریسکی واردش شدن. حتی شرکت‌های سیگارسازی که مثلا ما میدونیم از دهه 60 و 70 دارن بررسی میکنن، مزه میکنن که چطوری وارد بازار ماریجوانا بشن، اینا رسما وقتی بخوان صحبت کنن میگن نه ما هیچ بررسی نکردیم، نمی‌کنیم، علاقه نداریم. ولی کتاب پیش بینیش اینه که اگر روزی آزاد بشه در آمریکا، این احتمالاً دایره کامل رو طی خواهد کرد. یعنی چی؟ یعنی در آمریکای لاتین هم آزاد میشه، بعد اونجا بهتر و ارزونتر هم میسازن، بعد تولید ماریجوانای آمریکایی‌ها هم مثل تولید ماشین و بقیه چیزاشون میره اونور مرز، میره در مکزیک، همونطوری که قبل از قانونی شدن در مکزیک تولید میشد، اینا اینجا میکشیدن. با این تفاوت که کشاورز مکزیکی این بار واسه کارتلا کشت نمیکنه، واسه شرکت‌های بزرگ آمریکایی کشت خواهد کرد. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. اینجا درباره کنجکاوی هم صحبت میکنم و چیزایی که خوندم یا دیدم و به نظرم جالب بوده. اگر دوست دارید ما توی این کانال از این ویدیوها باز هم داریم و میگذاریم. سابسکرایب کنید که چیزی رو از دست ندید.